میم میم زبر مم، میم میم زبر مم، نون واو پیش نو، ممنو، نون دو زیر نن، ممنون، میم حا زبر مح، فا واو پیش فو، محفو، ضا دو زیر ضن، محفوظ، محفو، محفو ظن، وقفا، وقفا، وقفا کہیں وقفا، محفوظ، میم خا زبر مخ، تا واو پیش تو، مختو، میم دو زیر من، مختو، مختوم، وقفا، مختوم، وقفا، بولے مختوم. جی آگے چلیے. میم سین زبر مس، را واو پیش رو، مسرو، را دو زیر رن، را دو زبر رن، را مسرورا، مسرورا، رورا، وقفا، مسرو، را. جی بس.